بسم الله الرحمن الرحیم. د این لیکچر ما سری کویک بوک اینستالیشن کار میکنم که چطور ما کویک بوک در لپتاپ اینستا کرده میتونیم. ما میم با ستاپ کویک بوک اینجا ستاپ که سرش رایت کلیک میکنم یا دبل کلیک ایرا اوپن میکنم. اینجا میگه شما میخواین این اپلیکیشن یا دیوایس در کامپیوترتان چنجز بیاره. سر یس کلیک میکنیم. اینجا سر نیکس کلیک میکنیم. اینجا اینستالر لودینگ میشه. بعد از این انشالله یک ذره تایم میگیره. بعد سر نیکس کلیک میکنیم. اینجا ای terms که هستن ما سر I accept the terms of the license agreement ای باید چک شوه و نیکس کلیک میکنیم. اینجا که هستن ای پرودکت کی و لیسنس نمبر شما باید نوشته کنین و ببینین که ای درست است یا نه. ای درست هستن. ای به ای خاطر در فولدر کتش است اتوماتیکلی آمد. اگر نه آمد شما باید اینجا لیسنس نمبر نوشته کنین در ای رو و در ای رو پرودکت نمبر یا پرودکت کود نوشته کنین. بعد سر نیکس کلیک میکنیم. اینجا میگه custom the network options. I will be using QuickBooks Desktop on this computer. اگر شما در این کامپیوتر استفاده کنین ای اپشن باید همیشه شما کلیک کنین و سر نیکس کلیک. اینجا شما میتونین با کویک بوک اپلیکیشن در کدام جای میخواین فولدرش جور کنین. ای اتوماتیکلی در پروگرام سی می در درایو سی می به این خاطر که هر وقت ما یک چیز در کامپیوتر اینستال میکنم او با سی درایو می. سر نیکس کلیک میکنم. اینجا ای لیسنس نمبر است. سر اینستال کلیک میکنم. ای اینستالیشن شروع میشه. اینجا که اینستال میشه بر شما میگه congratulations desktop کامپیوتر کویک بوک دسکتاپ که در لپتاپ شما اینستال شد. بعد سر اوپن کویک بوکس کلیک میکنیم. اینجا میگه که book has reached maximum number of unregistered people. سر register نو کلیک میکنم. تا اینجا که رسید begin activation سر زی کلیک میکنم. اینجا validation code شما باید نوشته کنین که 81 64 است. سر next کلیک میکنم. اینجا سر finish کلیک میکنم. این چی شد؟ که ما اوپن شد. بعد از این ما میتونیم که چی جور کنم. یک کمپانی میخوای از دیتیل start شروع کنین یا از اکسپرس start. تا اینجا که شد این اینستالیشن آف کیک بوک بود که چطور ما در لپتاپ اینستال کرده میتونم یا در دسکتاپ. شما از
اینجا شما دیده میتونین ای باز